اونهایی که معتقد هستن به اراده، یعنی تصور میکنن نیروی مستقلی خارج از این وجود، ماورای این وجود هست که از احساسات ما، از خواست ما هیچ جداست و ما با کمک اون نیرو میتونیم هر کاری بکنیم. سلف کنترل تقریبا وقتی ما میگیم سلف کنترل، آقا خودتو کنترل کن، یعنی مثلا یه نیروی تو داری خارج از چیزها که میتونه استفاده کنی و مثلا اون کار نکنه یا خلاف امیال تو خواستات رفتار کنی. حالا ببینیم همچین چیزی وجود داره یا نه. خب حالا ببینیم همچین چیزی در سیستم ما هست یا نه. یه آقای الکلی بود دیگه، مرتب الکل می‌خورد اینا و زنش خیلی ناراحت بود از این. ما تقریبا تموم شده. اینا مرتب جر و بحث داشتن. اینا آقای 3 بار در 3 زمان مختلف گذاشت کنار که دیگه نمیخورد، ولی باید بعد چند روز دوره شروع کرد. بعد آمده به من میگفت من اراده کردم گذاشتم کنار بعد چند سال. یه جالب اراده کردم گذاشتی کنار، یعنی سلف کنترل. خب ببینیم چی شد. هیچی. زنم رفت که گفت اگه نظری کنار طلاق میگیرم. ترس از به هم خوردن زندگی چربید به خواسته مشروب خوردن. این دوستمون که 2 دفعه آمدن اونجا نشستن، ما تقریبا 35 سال با هم دوست هستیم. ایشون سیگار میکشید همیشه. اونم 4-5 دفعه همینطوری سیگار رو گذاشت کنار، باز دوباره بعد یه هفته بعد در روز دوباره شروع کرد. یه آقای یه روز گفتش که دیگه اراده کردم گذاشتم کنار. خب جالب چی شد؟ چطوری؟ گفت داشتم البته موضوع 20 سال شده. گفت من این دختر کوچیکم که بغلم بود، همونطور که سیگار میکشیدم و اینا، این دستم تکون خود سیگار خورد به اینجاش، لبشو سوزوند. این بچه که بزرگی و خودم، من از اون موقع تصمیم گرفتم ترک کنم. ببینید ظاهرا من تصمیم گرفتم ترک کنم. ناراضی وجدان، عذاب نگلیجنس اونقدر زیاد شد چربید به خواسته سیگار کشیدن گذاشت. مثال ساده، شما توی جمعی جلوی یه آدمی که ناشناس خودتون کنترل میکنین، آرام نمیزنین، خودگری نمیکنین، ولی تو خونه این کار رو میکنین. ظاهرش اینه که دارین کنترل میکنین خودتون که خودگری نکنین، ولی عملا چیه؟ ترس از اینکه اون در مورد تو فکر کنه تو آدم بی‌تربیتی میچربه به اون خواسته آروم زدن. شما آروم نمیزنید. نمونه دیگه از دختر خانمی بود که مامان خانم رو دوست دارم میرن شاپینگ، پیران میرن چیزی من اکسایتد میشن میخرم، میخریم چارج میکرد به کریدیت کارتش. بالاخره اونقدر خرید اینا کریدیت کارت رو نتونست پیمنت بده. نتونست پیمنت بده و کریدیتش خراب شد و رفت تا سالها کریدیتش خراب. تا 13-14 سال کریدیتش خراب. دیگه کریدیت کارت نداشت. بعد گفتش آره من دیگه یاد گرفتم خودم رو کنترل میکنم، دیگه شاپینگ نمیکنم. اونطوری ترس از خراب شدن دوباره کردیت چربید به خواسته خریدن لباس شیک. خب
به این طریق ما می‌بینیم که سلف کنترل هم پاش میلنگه. من دارم خوشم. این اون جواب سوال شما رو داد یا بخوای خودتون مطرح کنید من جواب بدم؟ نه همین فهمیدیم کسی که تصمیم میگه اعتیادش رو ترک کنه بستگی به اراده‌ای بود که گرفته بود یا اینکه ترس از مریض شدن و وخامت آیندهش و اینا. ظاهرا ما فکر میکنیم که تصمیم میگیم من این کار کردم، من فلان کردم، من ال کردم. عملا وقتی میشکافیم نه منی در کاره، نه اون نیروی مستقلی که ما میتونیم هر کاری بکنیم. برآیند خواسته ها و ترس ها تعیین کننده حرکت ماست، یا به عبارت دیگه برآیند لذت ها و ناراحتی ها تعیین کننده حرکت ماست. این هم همینی که گفتم انگلیسی دیگه. There is no self-control or power of decision-making in human nature. We are driven only by the outcomes of our wants and fears done. این هم بازم. برآیند خواسته ها و ترس ها رفتار ما رو تعیین میکنن. نیروی مستقلی به نام سلف کنترل در هیومن نیچر وجود نداره. ولی یه نفر دیگه بود که من یادم یک مردی بود که سالها سیگار میکشید، یه روز قوطی سیگار نقره‌ایشو پرت کرد توی خیابون، دیگه سیگار نکشید. علتشو نپرسید چه عاملی باعث شد که این کار بکنه؟ اراده. نه، اراده هیچ چیزی بود. یک چیز داد، یا ترس از سلامتی، یا ترس از سرطان، یا پول خرج کردن، یا ناراحت شدن دیگران، یا بوی سیگار که خانواده‌اش اذیت. یک سری عوامل هست چیزاست که اونا ترس رو میبره بالاتر و خواسته ضعیف میشه. در واقع اون چیزی که در برین ما اتفاق میفته evaluation want and fear، خواسته و ترس، یا evaluation joy and suffer. نهایتاً برآیند جوی و سافره که رفتار ما رو تعیین میکنه، یا برآیند خواسته و ترس. ویل پاور یه بحث خیلی کوچولیه، زیاد نمیخوایم. برخلاف اینکه سلف کنترل و اراده وجود نداره، ویل پاور عامل اصلی حرکته. قدرت خواسته اگر نباشه ما هیچ کاری انجام نمیدیم.